با عرض درود گرم به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با زنگ سلامت 107 در خدمتتون. امیدوارم که برنامه هفته قبل مورد توجه شما قرار گرفته باشه و ممنون بابت نظرات و فیدبک هایی که فرستادید. امیدوارم که تک تک این برنامه ها یک قدمی هرچند کوچکتر در جهت ارتقاء سلامتی و ارتقاء نظام سلامت و اجتماعی و نظام فیزیوتراپی ما بشه، که چرا که در تمام کشورهای پیشرفته فیزیوتراپی یکی از رشته هایی هست که در نظام سلامت در خط اول درمان قرار داره و دایرکت اکسس داره. در واقع اکثر بیمارها، کسانی که دوست دارن، میتونن مستقیم به فیزیوتراپی رجوع بکنن و فیزیوتراپیست هم این قابلیت و این مرحله از علم داره که بتونه مستقل اینا را مورد ارزیابی قرار بده و تشخیص بیماری بده و اگه نیاز بود به همکاران دیگه رجوع بده و اگه لازم بود که خودش درمان رو شروع بکنه و انجام بده، و یا کسایی هم که از طریق بیمه و همکاران پزشک دیگه به فیزیوتراپیست مراجعه میکنن، باز هم به همین منوال مورد ارزیابی قرار میگیرن. به هر حال در یه مقایسه خیلی کوچک متوجه میشیم که فیزیوتراپی ما بایستی خیلی بیشتر از اینا ارتقا پیدا بکنه. البته همکاران با سعی و تلاش در طی این چند سال خیلی پیشرفت‌های خوبی به دست آوردن که امیدوارم در آینده هم با همت و تلاش بیشتر همکاران جایگاه فیزیوتراپی هرچه بهتر بشه. از اونجا که فیزیوتراپی میتونه نقش خیلی مهم و مؤثری در درمان بیماری ها و از همه مهمتر در پیشگیری از خیلی از بیماری ها داشته باشه، لذا بایستی نظام سلامت ما به فیزیوتراپی و خیلی از رشته های دیگه من جمله کاردرمانی، رشته های تربیت بدنی، رشته کایروپرکتی، استئوپاتی، تمام اینا رشته هایی هستن که بدون استفاده از هیچ دارو و هیچ روش های جراحی با دست و تمرین و یه سری مدالاتی هایی که سالمن مریض رو به بهبودی میرسونن. و امیدوارم که تفکری که در نظام سلامت ما هست که همه مسئولین بایستی فقط دکتر باشند و یا همکاران پزشک در تمام حیطه ها حرف اول رو بزنن، این بایستی اصلاح بشه و از این پزشک سالاری کمی فاصله بگیریم و به تیم ورک و کارهای تیمی و گروهی بیشتر روی بیاریم، چرا که در کشورهای پیشرفته باز هم میبینیم که متخصص ارتوپد، متخصص نورولوژیست و میشینه با همکار پرستارش، با همکار فیزیوتراپیستش، با همکار کاردرمان و برای همه مریض ها اینا مرتب جلسه دارن و در اون جلسات میبینیم که فرقی بین جایگاه این همکار ارتوپد یا با پرستار یا با کاردرمان یا فیزیوتراپیست دیده نمیشه. در واقع پزشک سالاری وجود نداره. هر جایی، هر کسی یا هر گروهی بیشتر از حد در امور فعالیت داشته باشه و بیشتر از حد در یک مسائلی دخالت داشته باشه، این منجر به ضررهایی میشه، چه برای رشته های پزشکی چه برای کل سلامت جامعه. پس امیدوارم که وزارت بهداشت ما بتونه از همکارای رشته های مختلف پزشکی استفاده شایانی داشته باشه و بتوند از همکاران این رشته ها من جمله فیزیوتراپیست ها که همشون با استعداد و خلاق هستن استفاده خوبی رو داشته باشند و بتونن نظام سلامت را خیلی بیشتر از این ارتقا بدن. خب با این مقدمه میریم به سراغ برنامه امروز که راجع به بیماری های گردن هست. در طی برنامه های زنگ سلامت چندین برنامه راجع به بیماری های گردن داشتیم، منتها امروز به طور خاص به بیماری های گردن که شامل دیسکوپاتی، در واقع دیسک گردن آسیب میبینه میخوام صحبت بکنیم. و برای اینکه آناتومی
دیسک گردن مشخص بشه، در واقع اینجوری بگم که قسمت گردن که قسمت اولیه ستون فقرات هست مشابه قسمت پایین کمر هست که چندین برنامه راجع به بیماری های قسمت لومبار یا پایین کمر داشتیم. به طور ساده اگه بخوام نشون بدم، حالا فیلم براتون میذارم میبینید، ببینید این دوتا استخون، دوتا مهره روی هم قرار دارن. خب برای اینکه این مهره ها رو هم دیگه آسیب وارد نکنن و بتونن حرکت خوبی داشته باشن، یک غضروفی بین اینا هست که به اون دیسک گفته میشه در ستون فقرات و دقیقاً یک حالت گرد مثل یک سکه را داره و قطرش هم تقریباً نیم سانت میشه و این یک چیز خیلی مثل ابری میمونه، از این ابرهای اسپانج که هم حالت ارتجاعی داره و هم خیلی شفاف و خیلی حساس هست و این دیسک از دو قسمت تشکیل شده، یکی قسمت داخلی اون که میگن نوکلیوس پولپوسیس و یکی قسمت بیرونی. خب این دیسک کارش اینه که یکی فریکشن یا استحکاک رو بین دو تا مهره کم بکنه و دیگری در واقع نیرویی که به مهره بالایی یا به پایینی وارد میشه از طریق دیسک منتقل میشه به مهره بعدی و معمولا این دیسک خیلی حساس به مقدار آبی که ابزورب میکنه و جذب و دفع میکنه. در واقع یکی از خصوصیات دیسک همینه که مرتب آب و جذب و دفع میکنه و بر مبنای فشاری که به دیسک میاد، ببینید میتونید تصور کنید وقتی این دوتا مهره رو همن، اگه ما اینو به این ور خم بکنیم یا به این ور خم بکنیم، یه قسمت دیسک بیشتر تحت فشار قرار میگیره و اونجا به خاطر این خاصیتی که میتونه آبو دفع بکنه و جذب بکنه، میتونه حالت فلکسیبیلیتی و ارتجاعی داشته باشه. یا موقعی که فشار از دو طرف به این وارد میکنیم، این میتونه با از دست دادن آب و یا جذب آب موقع فشار برداشتن خودشو تطبیق بکنه در واقع به فرم حرکتی که ما لازم داریم. در واقع این خاصیت دیسک به خاطر همون حرکتیه که ما از ستون فقرات نیاز داریم و اگه دقت کرده باشین ستون فقرات در همه جهت‌ها میچرخه، هم به جلو خم میشه، به عقب خم میشه، به چپ، به راست و میتونیم بچرخونیم از چپ به راست و راست به چپ. خب برای اینکه یکم بس واضح تر بشه از شما دعوت میکنم یک کلیپ کوتاهی که راجع آناتومی دیسک است ببینیم، برمیگردیم در خدمتتون هستم. Support. 7 vertebrae make up the cervical spine, often referred to as C1 to C7. The top vertebra, C1, connects to the bottom of the skull. The cervical spine curves slightly inward and ends where C7 joins the top of the thoracic spine. The base of the skull sits on top of C1, also called the atlas. Two thick bony arches form a large hole through the center of the atlas. This opening is large because the spinal cord is wider where it first exits the brain and skull. The atlas has two relatively large bony projections on each side. The atlas sits on top of the C2 vertebra, also called the axis. The axis has a large bony knob on top called the dens. The dens points up and fits through a hole in the atlas. This specialized connection between the axis and the atlas gives the neck most of its ability to turn to the left and right. Each vertebra throughout the spine is made of the same parts. The main section of each cervical vertebra from C2 to C7 is formed by a round block of bone called the vertebral body. A bone ring attaches to the back of the vertebral body. This ring is formed by two pedicles that connect to the back of the vertebral body and two lamina that join the pedicles to complete the ring. When the vertebrae are stacked on top of each other, the bone rings form a hollow tube that surrounds the spinal cord. The inside of this hollow tube is called the spinal canal. The bone rings provide a protective roof over the spinal cord.
A bony knob projects posteriorly at the same point where the two lamina bones join together at the back of the spine. These projections, called spinous processes, can be felt as you rub your fingers up and down the back of your spine. Each vertebra in the spine has two bony knobs that point out to the side, one on the left and one on the right. These bony projections are called transverse processes. Unlike the rest of the spine, the cervical vertebrae have an opening that passes down through each transverse process. This opening, called the transverse foramen, provides a passageway for arteries that run up each side of the neck to supply the back of the brain with blood. Between each pair of vertebrae are two joints called facet joints. The surface of the facet joint is covered by articular cartilage. Articular cartilage is a smooth, rubbery material that covers the ends of most joints. It allows the ends of the bones to move against each other smoothly with minimal friction. These joints connect the vertebrae together and slide against one another to allow the neck to move in many directions. Except for the very top of the cervical spine, each cervical vertebra has two facet joints on each side. The facet joints on top connect to the vertebra above. The ones below join the vertebra below. When the vertebrae stack on top of one another, an opening is formed on each side of the spine called a neural foramen. A nerve root leaves the spinal cord through this opening, one on the left and one on the right. The spinal cord travels through the spinal canal, the hollow tube of bone created by the stacked vertebra. The spinal cord is made up of millions of nerve fibers. Two large nerves called nerve roots branch off the spinal cord at each level where two vertebrae come together, one on the left and one on the right. These nerve roots branch into the nerves that travel into the upper extremities, upper body, and to certain organs. Ligaments are strong connective tissues that attach bones to other bones. Several long ligaments connect on the front and back sections of the vertebra. The anterior longitudinal ligament runs lengthwise down the front of the vertebral bodies. The posterior longitudinal ligament attaches on the back of the vertebral bodies. The ligamentum flavum is a long elastic band that connects to the front surface of each of the lamina bones. Each set of facet joints is also surrounded by a joint capsule that is made up of ligaments. A special structure in the spine called an intervertebral disc sits between each pair of vertebrae. An intervertebral disc is made of two parts. In the center of each intervertebral disc is a spongy material called the nucleus pulposus. The nucleus pulposus provides most of the shock absorption in the spine. The nucleus is surrounded by the annulus, a series of strong ligamentous rings that attach to the vertebra above and below the intervertebral disc. The anterior cervical area is covered with muscles that run from the rib cage and collarbone to the cervical vertebra, jaw, and skull. The posterior cervical muscles cover the bones along the back of the spine and make up the bulk of the tissues on the back of the neck. خب همونجوری که در این کلیپ دیدیم پس دیسک کارهای خیلی خوبی انجام میده و به همین خاطر خیلی مهمه که ما با مراقبت‌های خاصی بتونیم پیشگیری بکنیم از جراحاتی که به دیسک ما وارد میشه و اگه در این کلیپ متوجه شدیم که یک در کنار دیسک یه سوراخ‌هایی هست در ستون فقرات که در هر لولی دو تا عصب میرن به بیرون و هر عصبی به یک قسمتی از بدن میره. یه سری عصب هایی هستن که مسئول حس ما هستن، سنسوری میگیم. یه سری مثل حس کردن گرما و سرما که هر عصبی از ستون فقرات ناحیه گردن یه قسمتی از دست ها را کاور میکنه. یک عصب‌های دیگه هستن که مخصوص موتوریک هستن، در واقع فرمان به مایچه خاصی میدن که الان شما بایستی آرنج رو خم بکنید یا راست بکنید و یه سری هم که رفلکس ها هستن که از این منطقه گردن میان و اونها هم باز در شرایط خاصی باعث
یه سری حرکت‌هایی در بدن میشن. خب وقتی که دیسک آسیب میبینه، بنا به نوع آسیب و جراحتش میتونه یه سری مشکلاتی در یک قسمت‌هایی از شونه و دست و انگشت ها ایجاد بکنه. حالا این میتونه عصب حسی آسیب دیده باشه یا عصب حرکتی آسیب دیده باشه یا رفلکس آسیب دیده باشه که تمام اینها را باز فیزیوتراپیست در موقع ارزیابی قشنگ مشخص میکنه و با آموزشی که دیده متوجه میشه که کدوم قسمت از حس شما یا بعضی موقع هم حرکتی هم حسی میتونه آسیب دیده باشه و وقتی که اینها را متوجه شد، بر مبنای اینها میتونه از روش‌های مختلف استفاده بکنه و باعث بهبودی شما بشه. و معمولاً هم اینجور آسیب‌های دیسک به خاطر فشارهای ناگهانی و یا فشارهایی که در طی مدت زیادی به ناحیه گردن وارد میشن پیش میاد. ببینید منطقه گردن و شونه خیلی حساس به استرس و روحیات و اخلاقیات ما. دیدین که وقتی ناراحت میشین، وقتی با یه نفر جر و بحثی کردین، سریع شونه ها به بالا کشیده میشن و یا حالت اخمی که در چهره و صورت میبینین همش به خاطر یه سری مایچه هاست که منقبض شدن. و کسانی که زیاد دچار استرس میشن یا کسانی که در یه سری شرایطی کارهایی انجام میدن که هرچند خیلی سبک باشن ولی چون به طور مداوم انجام میدن باعث فشار بیش از حد به دیسک میشه. مثل کسی که نقاشی میکنه، کسی که با کامپیوتر کار میکنه، کسی که آرایشگری میکنه یا کسی که رانندگی میکنه مرتب، و یا در یه سری افراد دیگه به خاطر پاسچر یا حالت اشتباه گردنه که به دیسک فشار بیش از حد میاد. در نظر بگیرید که وقتی حالت راست گردن رو نگاه میکنیم، خب شاغول هست و وزن سر ما که حدود چند کیلو هست مستقیم از طریق ستون فقرات به پایین منتقل میشه. ولی وقتی یه نفر چونه‌ش بالا باشه یا اینجوری به جلو خم شده باشه که فوروارد هد میگیم، خب قشنگ متوجه میشین که اون حالت شاغول در گردن وجود نداره و فشارها در طی روزها و ماهها به طور اشتباه به یک سری از ناحیه‌های گردن من جمله دیسک بیشتر از حد وارد میشن و در نهایت اون قسمت داخلی دیسک که نوکلیوس پولپوسیس هست، اون قسمت بیرونی را پاره میشه و اون قسمت داخلی میاد میزنه بیرون که بالج دیسک میگیم یا هرنییت دیسک میگیم. حالا البته اینا در معانی یکم تفاوت‌های با هم دارن، منتها برای عموم احتیاج نیست من به این جزئیات بپردازم. و وقتی که دیسک زد بیرون میتونه اگه نزدیک یکی از این عصب‌هایی باشه که به دست میان به این عصب‌ها فشار بیاره و اون موقع است که شما حالت مورمور، گزگز، کمی قدرت و بی‌حسی و یا خواب رفتگی میتونید در دست‌ها و انگشتاتون حس بکنید. و در هر فردی میتونه این نشانه ها با هم فرق بکنند، ولی در اکثر مردم این نشونه ها تقریبا یکی هستن، منتها بنابر شرایط و مقتضیات شخص میتونیم یه سری نشونه های و سیمتوم های جداگونه‌ای هم داشته باشیم. در اکثر مواقع موقع سرفه کردن شخص متوجه میشه که درد قسمت گردنش بیشتر میشه. خب در رابطه با نوع و چگونگی با وجود آمدن دیسک و کار دیسک و آناتومیون فکر میکنم به اندازه کافی توضیح دادم. بازم سوال و نظری داشته میتونید با ما در نظر بگیرید. حالا ببینیم کسی که آسیب دیدگی دیسک داره بایستی چه کار بکنه. خب اول از همه بازم به تشخیص اون میرسیم. بایستی این بیماری توسط ارتوپد یا فیزیوتراپیست تشخیص داده بشه و برای تشخیص هم یه سری تست های ارتوپدی هست که انجام میدیم و یا کمک از ایکس ری و MRI میتونه خیلی خوب نشون بده که این دیسک آسیب دیده. و همجوری که در این
تصاویر میبینید قشنگ مشخص جایی که دیسک میزنه بیرون به اون مایع ستون فقرات فشار میاره و در یه سری مواقع هم این فشار به عصب منتقل میشه و عصب درگیر میشه که در دست ها حس میشه. در یه سری مواقعی که خیلی حاد باشه معمولا جراحی میکنن، ولی چون به خاطر گردن حساسه و از یک طرف هم مثل کمر مرتب تحت فشارهای خیلی زیادی نیست، معمولا جراحی رو میذارم برای روز مبادا. در واقع در آخرین آلترناتیو میتونه جراحی باشه در مورد دیسک گردن. و برای جراحی هم خب چیکار میکنن؟ در این کلیپ داره میبینید که اون دیسکی که جراحت دیده، آسیب دیده، کاملا بر میدارن و بون کرافت در واقع استفاده میکنن، یه تکه استخونی اونجا میذارن و اینا را فیکس میکنن، چند تا موره را با هم دیگه که فیوژن هست و اینم بر مبنای تشخیص دکتر که متاسفانه خیلی از وقتها حتی یکی سر مهره یکم بیشتر میزنه بیرون میتونه آسیب دیدگی بعداً ایجاد بکنه و شخص مرتب درد داشته باشه. به همین خاطر جراحی خوب برای ناحیه گردن خیلی مهم هست. از نظر فیزیوتراپی دو حالت داریم. یکی این که شخص جراحی کرده باشه که اون مسیرش جداست، شخص رو دامنه حرکتی کار میکنه و در نهایت هم به تقویت عضلات میپردازه و ثبات ناحیه گردن میبره بالا. ولی در خیلی از موارد، شاید 60-70% موارد، آسیب های دیسک گردن را جراحی نمی کنن، چرا که فیزیوتراپی خیلی خوب جواب میده و از این قراره که فیزیوتراپیست در مرحله اول رو دامنه حرکتی کار میکنه، تمام تنشن و خشکی مایچه های ناحیه شونه و گردن رو با یه سری تکنیک های دستی و مدالاتی های خاص پایین میاره و دامنه حرکتی را به بیشترین حد میرسونه و در کنارش یک سری تکنیک های دیگه مثل تراکشن که در واقع گردن رو فیکس میکنی و میکشی، در واقع دیکمپرس میکنه فشاری که روی دیسکه. ببینید اگه این مورا رو اینجوری در نظر بگیریم، از این ور و این ور اینا رو بخوایم بکشیم، یه کمی قابل حرکت هستن و وقتی که اینو اینجوری فشار آورده به این دیسک، اینو میکشیم و نگه میداریم حدود 20 ثانیه 30 ثانیه، خب این طبیعیه که این فشار روی دیسک که باعث کمپرس شده کمتر میکنیم و اون دیسک باعث میتونه در اون زمان آب رو جذب کنه و مواد غذایی و غیره و در نهایت در کنار یه سری تمرین ها و تکنیک های دیگه میتونه شروع به رکاوری بکنه، چرا که دیسک هم مثل خیلی از بیماری های دیگه قابل ترمیم هست. من بیماریان خیلی زیادی با دیسک گردن داشتم. یکی از اونا براتون مثال میدونم، خیلی کیس جالبی بود. ایشون یه خانم 40-50 ساله اومدم با بیماری کمر که بعد من یه سری ورزش ها برای کمر ایشون دادم، گفتم این 2 تا تمرینم برای گردنتون میتونه انجام بدین که اونم موبیلیتی خوبی داشته باشین و غیره. تا اسم گردن آوردم ایشون گفتن نه من اصلا نمیتونم گردنمو تکون بدم. گفتم چرا؟ گفت من 10 سال پیش دیسک خیلی شدیدی داشتم و دکترم به من گفته این خوب نمیشه و کمترین حرکت هم در گردنتون داشته باشید. انقدر تون این خانم و نوع بیانش طوری بود که من تشخیص دادم در اون لحظه بهتره هیچی نگم و سریای بعدی که اومد بهشون گفتم خب ببینید شما درسته 10 سال پیش ناراحتی دیسک گردن داشتین و غیره، ولی الان اولا 10 سال گذشته، دوما اون دیسکم یک بافت زنده است
میتونه ترمیم پیدا کرده باشه و یا شاید اصلا بدتر شده باشه. بذاریم من یکم نگاه بکنم ببینیم تست ها چی میگن، نتایج آزمایش ها و ارزیابی ما چی خواهد بود. که بالاخره ایشون رو متقاعد کردم و یه ارزیابی کردم، یه سری تست انجام دادیم، دیدیم که خیلی بهتر از اون چیزی هست که ایشون فکر میکردن و واقعا این خانم طی اون 10 سال تقریبا بدون اینکه گردنش حرکت بده کمرش حرکت میداد که در نهایت با یه 4 تا تمرین و 4 تا تکنیک های مختلف درمانی ایشون بعد 5-6 جلسه برگشت خیلی خوشحال با دست گل و اینا که گفت من رفتم کلاس پیلاتس و برای 2 دقیقه حتی رو گردنم وایستادم. یه حالتی هست که رو دست و گردن وای میستن که باز گفتم بهتر این کارو نکنید. به هر حال حرفی که میخوام بزنم بر مبنای این مثال اینه که دیسک هم قابل ترمیمه. شما بایستی بگردین فیزیوتراپیستی رو پیدا بکنید که بتونه با کارهای دستی و همچنین با تمرینات خوب دامن حرکتی گردن شما رو خوب بکنه، فشار روی دیسک رو کم بکنه با تکنیک‌های خاص و تقویت عضلات. ببینید در برنامه گذشته هم که راجع به STL صحبت می‌کردیم متوجه شدیم که گایدلاین ها و پروتکل های فیزیوتراپی مدرن کمترین اشاره و کمترین استفاده از مدالیتی ها را دارن در عصر فعلی و از همکاران داخلم که خوشبختانه در طی این 1-2 سال بیشتر به کارهای دستی و تمرین روی آوردن تقاضا میکنم هرچی بیشتر با کارها و تکنیک های دستی و تمریناتی که شخص بهبود پیدا میکنه نه فقط استفاده از مدالیتی. پس امیدوارم که اگه دیسک گردن دارید با تمرینایی که در طی این کلیپ ها دیدید و ادوایس هایی که بهتون دادم هر چه زودتر به درمانش بپردازید و اگر از فیزیوتراپیستتون هم راضی نیستین و یا فقط مدالیتی استفاده میکنه بهتره تجدید نظر بکنید و بگردین فیزیوتراپیستی رو که بهتره پیدا بکنید. خوشبختانه فیزیوتراپیست ایران خیلی خوبن ولی باستی رقابتی باشه و وقتی شما 5-6 جلسه رفتین هیچ نتیجه‌ای حاصل نشد یکم جای سوال داره. اگه بعد 10 جلسه یا اگه فیزیوتراپیستی بهتون گفت شما 60 جلسه نیاز داریم برای این دیسک گردن بازم جای سوال داره. به هر حال امیدوارم که بیشترین استفاده را با روش‌های درست و بر مبنای اخلاق حرفه‌ای از همدیگه داشته باشیم، چه بیمار از فیزیوتراپیست و فیزیوتراپیست از بیمار بتونیم بهترین چیزها رو یاد بگیریم و بهترین خدمات رو ارائه بدیم. به آخر برنامه رسیدیم. در اینجا با شما خداحافظی میکنم. نظر و سوالی دارید از طریق وبسایت با ما در تماس باشید. تا برنامه بعد و هفته بعد روزگار خوش. خدا نگهدار.